سعید از یار حالش نخوبه. افسردگیش رو چه داغون رو بیره. اصلا خیلی وضعش خرابه. خاطر زرات چه نور روزش رفته. کار زرات چه وشته. جریان روز زرا خیلی داغون رو بیره. کلان همه چیش به هم ریخته. کلان چکار کنم باید جلوی زرا نبجرم. جدا به این بهتر میکنه. سعیدی که داغون رو بیره. باید یک کاری کنم جلوش رو بجرم. جاب کار پیشنهاد کنم آرمان قبول کنه. باید یک کاری هم چه زرا مصرف و با شکایتش به این کارش دست برداره. آرمان قبول کنه زرا. وگرنه اچه روزی نیست که ما آرمان باید حتما سعیدم موافق بوی به این زرا. اما حالا چه کاری دستم بریا که انجام رو. سعید خیلی داغون رو بیره. این طرف مدینه این طرف زرا. اما چه کاری کنستش. اما هر کاری به دستم بریا انجام میدم چه و این حالش برآور گردی و سعید قبل. واقعا افسرده رو بیره. خیلی داغون رو بیره. ما هر کاری انجام میدم چه زرا و شکایتش مصرف بگوی. ما هر کاری به دستم بریا انجام میدم تا سعید حالش خوب بوده. چند تفریج کنه. همش زران این زرا میبینه ایده آرزوش کنه. سلام آرام کنی. سلام خوبی؟ سلامتی. کار به اومرسی چه؟ ما با صحبت کنم الان چقدر ما جریان چیه؟ نه بیا داخل کارش که نیدی؟ سیستم از جریان چیه؟ نه بیا داخل بیا. حالا هم در چند درصد با صحبت کنم. نه آرمانو یه ثانیه بیا داخل ایرو بایستی. بیا داخل. آقا سعید کنه. تلویزیون ما مشغول نیست آرمان. از جریان چیه؟ آرمان از دست افسرده و بیره حال هوای خوبی نداری چند رو. سیستم از جریان چیه؟ حالا من نیرونه. نه رفت داخل شهر کار داشت. سی جریان زرا چی که آچه کرده؟ سی جریان ناراحتی. یکی داغونو بیره. حالا زرا شکاست ایده چیرده؟ شکاست چه پرونده تشکیل داری. و سی چه او از خونه بسیش زرا؟ الان سیمی اصلا حال هوا خوبی نداشت. کامران داخل شهر کار دارد و کوره محلان جران شد. حالا ما خبر ندارم وی جریان چی شکایت سی.
حالا باش صحبتی که نامونیم زیان سنه با برادر صحبت چیدی خصومونه نزد برادر سی ها آرما صحبت کردم اما خود خدومی سید زریان زرا چرا شکایت چه این همه بلا و سرستیدوی مخالفت چه در قول نجی قول نکنم زرا را شکایت چه این همه کاربان چه نه مخالفت چه حالا آرمانو هر کاری تریو که تا زرا شکایت شد پس بجرم چه مخالف ای کاره نه حالا با خاطر زرا مخالفه یا عادتا در کل خوش با مخالفه نه در کل با زرا چرا شکایت شد چه ای کار لوش چه پرونده تشکیل دارستیش سی ای زریان نارات خشم و هم گه زرا این همه کار با همه چه رشکات ما چه تستوی خیلی با برادرش ایتسنگی حالا خبر نباشم چرا شکایت شده حالا با صحبتی که نامونیم مثلا در خود زیان سنیست اهل چه خنیم بود چسی نه خونه مال خوش بود بسیار سر شکایت نه آره نه آرمانو یه زریان دیگه استه حالا هر کاری کنی لیک و باز در صحبت که تا شکایت ایست در نظر کنی شکایت شد پس بجره انچه ایتسن استید موافق نیستی الان باش صحبتی که نامونیم حالا هر لحظه هم ممکنه چه سی بیایی تنها ببینی ایره هم بیشتر ناراحتی و عصبی بویه حالا باز در صحبتی که نامونیم مثلا حالا دلستون رازشی کنم تا دستی شکایت رو نداره شکایت پس میجره اجا باش صحبت نکنی اجا از زرا شکایت شد پس نجره اصلا محاله چه سی قبول کنی حالا دام شد دست خود ده هر کاری خیلی کنی بکن خیلی باید زرا صحبت کنی خیلی که ما این نبودو چه تا باید زرا صحبت نکنی زرا شکایت شد پس نجره سید هیچ وقت راضی نیست به این وصله به این حالا ذره خمو دراساتش رو هم باش صحبت شد زیان هم نه خواست بره داخل شهر اگه خواهم برن داخل شهر اونم داخل دادگاه کار دارمسی ایده نونستم زیان سنتی هم بهش گفتم سیم نبود یه رازه رو موضوع باش صحبت شدم راسیاتش میخوام خود باید کنم زرا بخاطر یه چه سید از کنه به سرا با من مخالفه که اصلا این خواه از سمت سید خارج بره نه بازم دوباره برادر صحبت با من زنان راضی کنم تا ای رضایت بره و حالا کاری کنم تا ای رضایت چشی بود شد یا هیچ بحثی هیچ دیر خریسی پیش نیایی که باز دوباره مشکل بر بخیم دیروز خواستم با سعید صحبت کنم در رفتم تا حاضر بس خستگی که الان با باش صحبت کنم دیروز هم خیلی ترسیم بخاطر ساختمون الان با برام باش صحبت کنم فکر کنم سعید بگم سراش bana almost در آلمانه لشکم کاری با اینه نرارم خوش باد خزاله بکشیم و من فقط با سعید صحبت کنم من داخل نمشم کاری از این نیستی باید برام از صدیقه بگم نه با هر کاری کنی باید زرا صحبت کنی بری من با سعید صحبت کنم سعید برونه نه رفت داخل شهر کار دار ساش چه الان چه یا خونم معلوم نیست چه یایی سیدز مکار چی تا رفتی ناره متاسفم حالا صدیقه خانمون دوا برم حالا باز در صحبتی کنم این نظرش سنه بعدش هم یه خورده با سعید صحبت کو بود یه خورده رایت کو واقعا سعید در کل به حساب که نیست مقصر سعید روز اول در حق زرا و وسیلش بری چی ها موافقم آرمان
اما تا جاخی سید موافقی این بوی باید زرا صحبت کن چیکار چه پس بجره حالا خوب نیست ایرو بوسته هر موقع سید ریای ناراحت خست بیشتر ناراحت و عصبی بود که نبینه باز حالا باید صحبتی کنم تمام سعی تلاش میکنم چه رضایت بره و باشن صحبتی کنم چه بیاد بیاد داخلی خونه باشه دست در میکنم و خبرم کنم جواب صحبت چه نه حرف بیشتر خبرم کنم سلام فاینا سلامت کار فاطمه سی بچه میرو نه فاطمه میرسید نکنی حرف بریم و آرمانش نفته خدا که میتی نشنفته بود خجالت میکشی صدیقه هیچی کنه ما احمق ها میفهمم الان تو هم داشت باش صحبتی چی متاسفات الان سلام لعنتی می خبر بود هوا داره صحبت شده مدینه رفتم امور تا آنور نید آن تا صدیقه و آرمان تینا هم بولنه خب آنام چی خبر خاطر مدینه مثلی چون داری آرمان درخواست دار و صدیقه درخواست ازدواج آنام درخواست داره صدیقه ها آرمان دیروز شو رفتن تا بلان با سعید صحبت کنم تا سعید و صدیقه داخل ساختمون ایبری اتاق ایبری صحبت کردن سیگاری با هم ذره بسی چه مثل چه گای سعید مخالفه سعید با آرمان مخالفه ولی گای صدیقه دوستش داره خیلی هم طرف داروشه چه دیروز دوباره امروز رفتن تا سعید نورو نخش آرمان تنها همورو نه با هم صحبت کردن به صدیقه گفتم سعید پرونه دینه رفت تا داخل شهر الان حکم واقعا باید خجالت بچش صدیق واقعا باید خجالت بچش الان هم مهم نیست فاطمه به هر کاری دوست دارم خوش رو انجام بده مهم نیست روسی ما ولی متاسفم سی همچین زدی ولی سعید گاهی مخالف با کارش گاهی راضی نیبود ولی بدین اما هم با بچه تماس گرفتم به خاطر زرا خواب را شکایت سعیده کنه زرا خواب را شکایت سعیده کنه مثلی چو گاری خواست ساختمون وش بسون زرا شکایت کنه زرا خواب را شکایت کنه سی چون فاطمه ساختمون که الان سنه رشته منه درسته نامهندسته ولی من هیچ وقت اجازه نمیدم که زرا برو شکایت کنه خونه نبود دست نمیچشه نه زرا خواب رو داخل دادگاه شکایت کرد مدینه الان او رو دادگاه قاضی هر چیزی بود با حق بچه زران و سعید بجره ما این ترسم برای ساختمون بزنه به نامش الان با بچه تماس گرفتم بیا از این رو راضی به این موضوع باید صحبت کنم چه سر پرونده بررسی کنه چه هر طوری و بیده ساختمون هر تعلق بجره بخونه و چیل هم تا چند دقیقه هم الان اومده فاطمه خلاش کنه بره ایتنم میو چه هر روز رند سفر خیانت کنه هب بچه منه یه بچه منه میریه خواه ساختمونی خواه ایتنه نیسته خوش دونه به خیانت چی کنه خوش برد حتی چی شکایت چه خوش برایش نمیره می هیچ وقت اجازه نمیده ساختمونه زرا برای شکایت سعیده کنه بگه حق بچه میخوام او رو دادگاه قاضی حرفی ناره با حق بچه شمش بجاره من هایی ترسام چون ساختمون دستهی بچشه و جنه از سیخمون خیلی بدی بود و به همین خاطر با بچیل تماس گرفتم که بیا از این رو راضی به ساختمونن باید صحبت کنم که هر کاری کنه سر پرونده بررسی کنه و من حقیقت توبیری من هیچ وقت اجازه نمیرم هیچ وقت همونطور که مهندس خیانت همونطور هم بره حق بچه شبره حق مریه شبره
حالا مریم همه یه نگام خصوصی همه بابا چی تماس شد کن حالا هم منتظر شم چی بیا باش صحبت کنم بیا ما راسل بشیم پرتی نتم کنم حالا من ده بچی بیا تا میگه آلبینوس گاز چوی درست کنم و اما دونستان سرانش کاتی کنه دونستان دنبالی ساختمان ولی هر قیمتی وی من بیلای ساختمان بره ملی بچش چوی درست کنم الان چی بیا صحبت کنه بیا نامش رو بیایده و از موضوع باش صحبت کنم کاری کنه چیز ساختمونن تعلق کجا رای مخمون خوش فکر کنی طرف کاری کنه الان من رام باش صحبت کنم چند بار رم نورونه الان برای حدسی خوش داره بشو حق و تی زرا نه چی بیا بخواهد ایمان بره به تی زرا که خوش فکر کنی ما هم تیم کاری نگیم انجام بریم الان به چی دم باش تماس شده افتان تا بیا از ایرون بگم خوست پرنده باید بررسی کن که هر توجیه بی ساختمونن تعلق بره به مویه تا ایسته قهمینم آخرشی خاصی کنیم سیش متاسفم خضابتم میکشید دست جالی؟ ها؟ مدین اگر بتون پنگ کن تا را چی بیا راست چیزی امارت کن
Mari خورده ook nog kühle önümüz. Kamera nerede ook nog kühle. یه گله با چم آبریک شد. باید چشی؟ ها؟ یا تابو چشم سید تا یاد برون مداده بجون دستت بجورش ها اون سکو اتسنو بجورش ها بارچه ده خب گمیس ده روز تاسی تو گم هر روز چه مزامه خاتون بتیل شو زشته واقعا خاتون خوش بتیل تیم داره واقعا زشته چه میره واسامه باید هر سری تر برن و سال مزم کنم ایرو برن زشته چه واسامه ایرو سر بار شو بیرمی واقعا خواه خزالتی چشم خاتون خوش چسی نه آن باید ایرو برن و انسان پیرام کنم سیخم زام شده و بود شوهرگی نداره چند روزم سربار شو بیرمی روزام شو بیرمی زالتی چشم رو شو سنابره باید سال میزد کنم آسونه زینه افوی بیا نبوسش اصلا نبوسش يلا يلا سلام زهرا سلام آقا کامران خوبی؟ سلامتی؟ سلامت خوبی؟ زینب چطوری؟ خوبی؟ سلام ما صادر آوردم خیلی آقای برپاش کنم صادر آوردی؟ دست در نکنه آقا کامران خواهش کنم چند از پیش هایی گفتم اون سربار خاتون رو بیریم زشت که باید دیری برن این سروش قولدام هم میگه بی که صادر گفتم صادر بزرگی بسازه طول چشی بعدش هم بعدی مراسم تیبی نرسیم تو بیان باید بخشی صادر اما صادر دیر ما بیان چه زیته اومد دست الان در خیلی تابره میخوای وسیلیت زم کنی بره ها خام وسال مزم کنم بره باش مشکل نه دست در نکنه آقا باش کامران حتی تا بیا بره بزنید نیه اوید سوی خیلی؟ نه دست در نکن کامران ازا دهنه انگو بتینی؟ انگو بتینی؟ ها؟ نه آقا کامران با باشتی خواهش کنم آرمین نه صابره صادر برپا کنیم صبح هم سالم و مشکل آرمین نه دست در نکنه به تا باشه صادر رو بذاریم بعد بیا وسیلیت تا آرمانون باید باشه دست در نکنه ما بره بگه تمام با آقا کامران برن صادر بزن صبح هم اساسه میبره
کلنجی نیاز داریم هی بگیر کنیم میرن تا همسایه میارن مشکل نداره هم دست در نکنی آقا کامران ناموزام تو ببینیم سال بسیدم رمزدان خواستم این زمینم یک قسمت شده رو باید خاتمه این بسیار من حق دارم به این زمین کسی تیمی گفت دست در نکنی راکن چه میتونه بویه چی دوباره مذاب نو بویه نه مشکل نداره چون که بسیار من حق دارم به این زمین تمام برای بیل چلیان بیارم تا همسایمون باشه به تو برای بیل کلنجی بیا تمام تازه‌اش صاف کنیم که اذیت نمون باشه دست در نکن باشه نخواهی؟ تی به خانه آوردم شو مثل منجرو خوب زنگی نظام مثل منجرو که برای این سنجه چه برداریم این تا سنجه بردار بیزنن یه تا اصلا نکنی حتی بسیار موت زنید چشم آشی کنم افرت نه دست این چند کم زیرش چمو خانه پاتو بی زحمت دست بجیو
از دست دیگه دیدم این سوال 3 تا پای اولی یه دونه خواهم با توی دونه شده دست در نکنه زیاد طویل شد اینا این استعاده رو بیداره ببینیم تا بازش کنارش آبی بده یه چنین بالون خیلی بده پشتشونه سفیده ها زیرش درسته؟ داده تا سجده داره خوب خوب کامل خیلی Gracias, Juan. خوبه الان؟ خب بیا داخل بیا داخل بیچه باید موچم باید یه کار کنیم باید چه هم مثل پای شما با کلین دور میخواه چه می بله وزید چون یه رج خاک یا بلوچ بتینیم سری هوچ و اونه آداخل باش دست در نکنه باش کنم چه باید زیر پایین درون چه برزید
همجی کامران خیلی ممنون خواهش می‌کنم. که کمک بسیارم که کسی نرفتیم الان راضی بود چند تا تنافی خیلی موچم کنی کنی ها باید تنها باید نمیدونم الان چند تا بلوش تا اونی سه دورش که بار نمیرش باشه تمام بلوش بیارم یه 4 تا بلوش تا اونی دورش که بار نبرش تا بپرسش این تا بعد فعلا اینه تا فردا یه 4 تا تنام فردا به موچم کویش کن اینه باز سیف کنی دو تا بزن برو بالا کامران خیلی ممنون که به خواهش پچی می‌کنم. ما بری دست در نکنی خواهشی کنم اختیار کنم ازت راضی بود که حالا یه بچه کسی اینا هم تازه چیش ناسم شو آدم خوبی هن یه کسی مزام تو بیامه یه کاری یه تیادگو حتما من بگو تا بیام باهاشو صحبت کنم باشه دست در نکنی خواهش خیلی ممنون سلام آرسام آرسام کبی آسان سلام چی داره؟ سامیه توی؟ ما آمدیم همسایتون زهرا خانم اومد همسایتون میشناسمش بچه فاطمه ها زهرا خانم اومد همسایتون حواست داشته باش خب باشه؟ آسان مامانیته مامان کنه اونینه؟ ها برو بهش بگو زهرا خانم اومده همسایتون حواست داشته باش خب عزیز منه خب زهرا خانم باز آزد خواهش سلامت حتما تنام فردا بیام باز باید یه سنچ موچم کویه بود تکون نخیر باشه دست در نکنی خداحافظ خیلی ممنون نگاه کامران کامران برم به تو بیارم خب الان ما باید برم خب الان فردا دوباره زنگ بزن اگه چیزی خیلی بود آخرش پنج چیزی زنگ بزن تا حتما برسم باشه دست در نکنی خواهش کنم خیلی خداحافظ ممنون سلامت دست در نکنی آقا کامران خواهش می‌کنم. که مجبور چردی خواهش. آقا کامران آخر که مجبور چردم کسی نه آمد دست در نکنی سلامت دست در نکنی باشه دست در نکنی من برم تیبه به چه میگم دست نکنه آقا کامران برم بتونم بیام سجیبه تیبه نزیاد چی برم آشاته خاتون به صبحی بیام یه فرش یه تیبه هم بوملش زندگی برم بتونم بیام تیبه یالا
یالا سلام سلام آسان خوبی؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی. سلام فاطمه خوبی؟ سلامتی؟ ممنون فرما سلامتی یالا باش فرما من چی؟ یالا باش آشی کنی خیلی خوش اومدم چه خبر است که آقای بچه در قرار بود که در سرود خمودنای دادگاه بله. جلسه شروع بود بله در تا امروز فاطمه را با پدرش صحبت کنیم خب 12 وقت شکایت شده درست شکایت شده چون یورو مریه خواه آه. در شکایت شده و باعث ساختمون حق بچن بابش بچن درست چون چه خیانت شده قابل است من پیش بینی کردم که کی کار انجام بده من به خاطر همین با تماس گرفتم گفتم بیرو جریان نصیب بگو ولی زرا رفت شکایت کرد الان رو دادگاه هم سید محکومی که با حق بچه برید ببین درسته الان رو طبق همین آزمایشی که دادیم منم بردم کارش انجام دادم آزمایشم ثبت کردم به پرونده و کپی و ایناش هم زدیم حالا دیگه اصلش پیش خودتون باشه برای اتفاقات هم کارهای خوبی انجام دادم رو پرونده‌تون اینکه موزامونم تا اینا شکایت کنم از قبل میدونستم که کار انجام میدن من رفتم همه مدارک آزمایش‌ها رو بردم گفتم با اینا اصلا ازدواج نکردن اینا خیانت کرده به خانم مدینه و حکم داره براش هست چون شما رضایتون داشتی به بار رفتون دزدکی ازدواج کرده بعد هم رابطه‌اش انکار کرده خیانت کرده حکم هم جریمه دولتی داره هم شخصی داره هم شلاق داره که باید بزننش و رابطه سعید و زهرا خانم هم گفتن که اینا دستشون توی کاسته و توطئه کردن دارن مثلا خانواده شما که خونه و اینا رو اصلا میتون درک کردن حالا دیگه متاسفانه خب آزمایش جوابش مثبت درآمد و اونم هست من یه حدی داره دیگه در حال ولی ما از حق خودمون نمیگذاریم ما طبق همون مدارکی که داریم ویدیوهایی که داریم از حق بچه‌هاتون نمیگذاریم باید هم خونه ها رو به نام بچه‌هات بزنیم هم مهریه خودتون اقدام کنه هر نفری که عقب افتاده اینا رو اقدام کنه انشالله الان چهارشنبه دیگه میره برای شنبه یک شنبه جلسه دادگاه حتما باید حضور پیدا کنید یعنی هم خودتون هم آقا سعید و اینا یه حضوری باید بیاید داخل دادگاه اونجا با آقای قاضی صحبت کنیم شرایط رو توضیح بدید بهش بگید ما اینجا توی زندگی کردیم سعید منو ول کرد رفته با چند تا بچه خیلی درشت و الان هم خب اومده کار ازدواج خانم فاطمه رو با آقا شرام خراب کرده اینا رو که به قاضی بگیم یه خودش میفهمه که سعید چه آدمیه و چه نقشه‌هایی کشیده و میخواد چه کارهایی انجام بده اینا رو به آقای قاضی میگیم مدارکتونم کامل شکر خدا انشالله که حل میشه دست درد من فقط گفتم کار خوبی لطفی کردی که این ساختمون دست نداده دوباره نام بسش رو حق بسمه تو چه مزحمت چشیم این سر مدت حق بسیل هم باید بود نه چه خوش برای حق همون خیانت چه باید حق شبره ما هم کارش انجام دادیم شما نگران نباشید نمیذاریم بیاد مفتی ساختمون از دست شما در بیاره الان شما چند تا بچه دارید حالا که نیست بیاد ساختمون رو بزنه اون بچه که تازه نیست یه سالش هم نیست کار خب قانون داره حالا ما هر کاری از دستمون برمیاد انجام میدیم براشون برای شما دست در نکنید الان آقا وکیل هر طوری بی تلاش خطر کن چون این ساختمونه له دستی ما نداره هر طوری بی تعلق بوده به ما حتما هم این ساختمان رو دارم کار میکنم براشون هم با اون معذردار رو که اینا که عقد کردیم اونجا هم صحبت کردیم خدا قرار با هم اونا شکایتی زدن قرار پرونده اونا رو هم با هم میزنیم هم کنیم انشالله که مشکل معذرتون هم حل بشه زنیتون رو برگزار کنید و برسد اون زندگی همه مسائل رو پیگیرش هستن شما خیالت راحت باشید بعد این مسئله که وجود آورده یه اختلافی داخل کارمون درست میاره ولی ایشون هم نهایتش سهمی ببره یعنی چون مثلا قانونی نبوده نصف یکی از بچه‌ها هم سهم نمیبره بخواد ساختمون ببره یا حق وراثت داشته باشه و اینا یعنی زهرا همه کار دستش بری الان خبر پیگیر شده چند روز پیش هم می‌خواست چیه که و همین آزمایش بیانیه بجرم مشکرم ولی اول مش گفتم باید دادگاه شاهدی نیستیم قبول شدی هم شاهدی دم شام یکی به آزمایش بیادری آبرام
خوبی بهش دادی؟ نه هنوز دارم. اصلا همکاری با این خانم نداشته باشید فعلا و ما تشریف مشخص بشه ببینیم اصلا اینا مطمئنا دستش توی کاسه واسه نقشه ریختن اینا ما هم حلش میکنیم برات شما زیاد نگران نباشید انشالله که درست بشه خیلی ممنون. الان کاری که ما هر کاری دستی ما به ریاضمون بوده تا انجام بدیم چون چه میخوایم ساختمون برای به نام زرا یا بخوان دستمون بچشنش همسن خودداد باید برندتون دست بکشید من هر کاری به تراسی که انجام میدم یعنی هیچ چند کسی سیب کاری نکرده حقی از شما ضایع بشه و از مادرتون چون واقعا شما وضعیتون رو میبینم که در دردسر رابطه درست کرده یا آدمایی که اصلا حرف و حساب عالیشون نمیشه فقط حرف زور و بی‌منطق میزنن حالا جلسه دادگاه که برگزار بشه شما تشریف بیارین مادرتون تشریف بیارین لا اگه با شهرامن تونست بیاد مشکلی نداره به خاطر محضر اینا اونجا صحبت میکنیم ولی اگر خودتونم باشید پیش قاضی مادرتونم باشه بهتره ببین آقا جریانمون اینطوره یا آقا دی اذیت میکرد حالا نمیدونیم کسی هم داره داخل دادگاه یا آشنا داره یا پارتی باز میکنه هر کاری ما میکنیم میاد یه گیری میندازه تو کارمون اینا هم به قاضی بگیم ان شاءالله که دلش ببند بیاد قاضی و یه آدم به با وجدانیه خودش میفهمه که هر با چیه ان شاءالله کمکمون مثلا که تنها اعتماد نداریم که آدم هر کاری سیم و انجامی خوب پیش رفت ما هم باید کاری کنیم که حقوقی که میگیریم حداقل حالا بشه شربت یورو الو فرما شربت دست در نکنیم سایه قربونه نه سایه نکنیم دست در خیلی خانم دست در نکنیم خیلی ممنون زحمت کشیدید انداختون داخل زحمت بازداشت خانم این شما هم یه خورده‌ای باید سر داشته باشید تا می کار لیست از فرصت سیتوبلیک کنیم و انجامشو بدیم دادگاهی که برگزار بکنیم داخل دادگاه ببینیم نتیجهش چی بوده جلسه بعد از دادگاه هم میگه امتحان نظر زهرا و سعید چیمون میخوان چی کنن مثلا ببینیم با هم همکاری کنه یا زهرا جدای یا با همه دستشو تکاس کنه اینو میفهمیم بعد از جلسه دادگاه حتما اینو میفهمیم حالا بعد با توجه به شرایطی که به وجود بیاد با خانم زهرا خودم باید صحبت کنیم با شرط بزنیم ببینیم اگه واقعا میخواد هر بچه‌شو بگیره با ما همکاری کنه اون کاری که میخوام انجام بده برامون خوبه ولی اگه نه دیدیم که مثلا یه زوری داره نقشه میچینه و اینا یه طور دیگه باشون برخورد میکنیم همون مدارک و همون شکایت‌ها و اینا رو پیگیری میکنیم و حسابشون رو میرسیم طوریه حالا هر اتفاق جدیدی حرف جدیدی شکایت جدیدی هم داریم هم این کار انجامش بدیم حالا سندر او خونه خیلی خمه سندش میشه لا درست و نام نرسته ولی سندرش خمه مشکلی نداره خیلی عالی لا نه زراب خبرش داد کنه که او خونه باید حق بچن بود نه هیچ وقت اضافه نمید که او خونه نبره حق بچن به هیچ وجه حق بچه خمه به هیچ وجه سند از دست خودتون رد نکنید حواستون باشه که یعنی اومدن اینجا هم سند پیشتون نبرن اگه سند ببرن میتونن هر کاری انجام بدن
این سند اگه پیشت بردن از دست در آوردن هیچ کاری از دست این بر نمیاد. چون میره سند و مثلا میگه من فروختمش، یه هیچ چیزی برای حفظ و اینا نمیمونه. تا بخوایم بیان دوباره ثابت کنیم و تو کار انجام بدیم خودش خیلی طول میکشه. شما از سند مواظبت کنید. این هم نیست که مثلا بگه یه خونه کامل به یه دسته برسه که مثلا شما خیانت کردید. اعتراض رسمی هم نکردیم. طوری نیست. انشالله که کامل و سلامت شد. باشه و هر سوالی هر کسی دیگه هم هست بپرسید که آقای خواهش میکنم و اگه کاری ندارید با من که کمشم برد حالا چی؟ قرار چی؟ دست در نکنه خیلی کار دارم دست در نکنه خیلی ممنون که زحمت کشیدی. باز آزاد شد دست در نکنه ممنون. سلامت. سلامت. چی؟ ممنون دست در نکنه. شما از این سند فعلا مواظبت کنید کسی نداره کار دست نمیده تا جلسه که برگزار بشه رسما فکر دارش شاید تو راحت باشه کار از 100% انجام کنید باز خدا سیدم دیر چی؟ رفت پوره دارم که چند دفعه کار دارم چند ساعتی میخیام و داخل شهر دارم ما خرافی آرمان باید زرا صحبت کنیم اشکالش پس بجاره همچه ده خوبه دید کسی پیش نیاید که سید دخالت کنه یا موافقت نکنه در مورد رو آرمان فقط همین زرایی باید زرا مشکل داره که زراست شکال چه آرمان تا مستعشه کنه ایتره چه مانه و بود چه زراش که آشه پس بجاره تا ببینیم گاری سید اومد خیلی اگای ناراحته خراکن مشکلی پیش نامره بود گای بهتر رو بیره وزن حال رویش گای بهتر رو بیره آبرم رو صحبت کنم چکار چکوری بی خورده دل داریش برام جریان زرا خیلی هست نباتی اتفاق باز نباتی اتفاق باز نباتی اتفاق زرا سر صداش بیمار بالا سلام سید خوبه؟ خوبه بی سید؟ کار دست چه کردی چه فهمشی در مورد زرا؟
نباید اتفاق رو خورد. نباید که جریان موضوع ثابتش بومه بالا. حالا ناراحت نبود. خیلی عصبانی بود. حوصله هیچی نداره. حالا میخوای قد نجران بوی قد حتی ناراحت کنی. درستی بود، میسی درستی بود. درسته. حالا که چنخت ناراحت کنی، اخت اذیت کنی، چه بوی زهرا بیشتر بخواستشی رسته. حالا نخوای چنخت ناراحت کنی، حالا زهرا کاری نچرده. یه شکایتیه که هم یک کاری با بوی که نوچه شکایت پس بجره. حالا هیچی نبا بشتی چنخت ایجوری چنخت ناراحت کنی. نباید اصلا این موضوع ثابتش بومه بالا. نباید این جریان اصلا کسی رو فهمسته. حالا بالاخره با بی زهرا این کاره چی؟ اما حالا دکور معلوم چه بخوام دانه دارتنه بالا بچشه. نباید این موضوع سر بگیرفته. خیگاه هر کاری او ایکینا چی زهرا از شکایتش صرف نظر کنی. تو نیخوانه جران بود. بس کو. حال حوصله ندارم، بس که برو دنبال کارت. برو. بینم با حال خون بمونم. نمراتنا دل دوری برام. نیخواد دل دوری بی. بگم هر کاری به دستم بری یا ایکینا چه زهرا و اتفاقی شکایتش که نباید صرف نظر خدا کنی. رخ دادیه. چه کاری؟ موضوع چی دیگه همه فهمه از سر شما بالا با آبروم و بازیچن آبرومون رو بردن یه هیچ رای نداره. نباید این موضوع اصلا بیومه بالا. سیرای تو نباید خطا زهرا مباز. انسون کاری نمیکردیه. همی تو خطا مباز. حالا هیچ کاری نمو بیری. تو تسلیم زهرا مباگو. سری خبره بکار برس. برس برس. سیرای سیکو. برا زیبا. برا حال حوصله خمان آرام. برا داخل. برگو. تو تسلیم مباگو. برا داخل. نه اساس زهرا تو نمیتونه ببینه. و خواستش رسته. من اصلا حوصله خمان آرام. برا داخل. نیازی نی بیاد تمام دل دوری بی. نگاه خطا ناراحت نکن. خطا مباز. رسونا. دستم بازم. مرا دل دوریش به اون اتفاق نشینش میده. یعنی تو خنه باخت. تسلیم زهرا نباگو همی تون. تیقت تون خنه ناراحتی جریه یاری سلو بیره یه شکایتیه چه هر کاری او بو ای که انجام میدون چه زهرا شکایت پس بجره. راکنه آرمان بتونه با زهرا صحبت کنه تا شکایت پس بجرن چه سیدی چون دیونه بود. باید هر کاری به دستم بری و انجام بدم. چون سید خیلی داغونه بیره. خیلی رویش باخته. مثل چنگاری راه روانی و بوی انگاری سودی و بیره استبی و بیره اسپسی موضوع میتره بر بیا کاری چه زهرا و هیچی شکایتش خیلی ذهنش درگیر کرده. باید هر کاری کنم تا سید حالش خوب بوی این موضوع رو درست کنم. هرچی دست گذارم ایرو بشینم سید روزه بهتری بوی. باید بگم آرمان اجای خیلی سید راضی بوی و این موضوع و این پیشنهادی چه تونده حتما باید کاری از درا کنی چه شکاش پس بجاره. از این طریقی تریم چه برگردیم و حالت عادی بود. هوا چطورش نراری روزه بهتری بود. آرمان که خبر تکنم با زهرا صحبت کنم خبر شیدمه
نیست. خب رمنا اوی تسوی نیاز نرار برمش. بارون زیت میشه چسی کنش کارما گرده با بارون نچه بودیم یا الله ببینه الله فرما سلام خوبی؟ خوبید؟ سلامتی ممنون سلامتی مرسی بسیار کنم مثلا من ساعت روزی که نستایشم بابایی دوی بیخیم روی نزای زیارتگاه چی؟ ستایش؟ ما بردش به این الان نمی داشتین؟ آقای چیلو ببین میرو خب مثل در فاطمه گفت که زرا وقت شکایت زیر داخل دادگاه شکایت منصر چرده زهرا؟ ها بعد او ساختمون حق بتسمه که فاطمه اصلا آزمایشتن بی خواهر فاطمه بی درست در زرا و شکایت زیر بعد ساختمون حق بتسم و بتسم حق شیخا یعنی الان شکایت زهرا شکایت سیده چرده؟ و شکایت چرده ما در مونده چند روزه که با آقای برای داخل دادگاه زده سرمون شروع بود با مهندس زراز تر شکایت شده چو مهندس شکایت شده من حق بچه بخوام آخرش تو چه زندگی من خراب چند زندگی من خراب چند آخرش سکو خش و واسه زونیانش کاری بیچ آخرش خش و راگب یه دو بینه در با چی تماس رفتیم اون میره پای صحبت شدیم در اول شکایت شده که ساختمون حق بچه بخوام یه چی لحظه صحبت شد که هیچ حقی نهاره چون که اگر خیانت کرده نزنش بیچه تو بس ساختمون در نامش ولی ما اگه هر قیمت الان ایتون بهتر رو ایتون بهتر رو الان خشو با هم بدو بینه شکاس چردی بدش شکاس هم چردینه بده زرا هم شکاس چردی الان یه بیا جواب پس بده مثلا با زندگی دیگران بوزی چردن و زندگی خشو بیا ایتون خراب کنه و چند تا بچه دارین و الان یه چیزایی الان دقیق یا دست دادگاه با این کاره چالان شکایت زرا هم برای سر پرونده خود قاضی الان همه چیزا دستش چی آقا متهم و ظلم زیاده چه الان مثل الان سنه خونه تیمنه سنه رو ساختمون تیمنه ولی به نام ما سنهش تیمنه و نام چیه؟ به نام مهندس خصوص ساختمون ولی سنهش خیلی وقتش نمیدن باوردمش خیلیتونه؟ تیمنه و بدش یک طرح تا روزی شد دادگاه داشتمون برین و کاملا تصمیم دادگاه سن آخرین جلسه چه بخیم برین من رست و صادری بوید چون شکایت زرالان و نفی شاوی الان این شکایتی چه زرازی سر پرنده سی یک کمچهالی شاوی بیاد الان فاطمه که بیچ بیاد با هم دست و مشاوری بیاد چی رو زراش کنی؟ بگه فاطمه که رو میخواد شاید نه یه هم از این طریقی خواهد بگه قبلا خوب باش اتوی زور و هم دست بین و ایستینی چرین ازیت مون چرین خمدینه و فاطمه بود بگه ازیت مون چرین ایستینی چرین خوی دست بین الان چه مثلا کار جیر چرده و ما یه شاهدی بیستیم و توی این کار نکنیم
سلام ستای شومی شایومی تو برام بیا بیا بکرومه می‌وزگار باستلام ویت سیست ها قشنگه بری ویت تاسش کنم خشتین آره بباشم؟ ها به ویس اقصی ما بردش سن آرزو میدم نه؟ باستش قشنگه بیام سن آرزو نه؟ بازی کنم؟ تا چه خردی ده تعریف تو؟ ویم کرو خدشو بری؟ فاطمه و زهرا و آرسا معاویه میده وین تا کرو؟ رفتیم یه عزیز حالا زیارت هم؟ آره یه روش شباز کنم داشت تو؟ خب را بودت خیلی الان شده خون یه روی برم تو زیارت گاه قشنگی يعني يمكن برم. انا است خیلی- تعرف مدرسه نه نتیجه الان من صبح امروز تعطیلی صبح قراره تا خاچ بیاری تا کنفرانس خاچ بیاری چه شیبندیش کنیم ها تمام سی شیبندی هم ارسلان هنچی زنجش بوده بیا که مجموع مخوام پامه خورده درد کنه احتمالا یه وقت بخوام ایزگام و یه چه بسیار چه سیرس رو بیا که مجموع صبح خیلی هذا استطاع نزاع سنين وياي يزداش كانت تخبط على نه تا خون باد که مجموع برام الان صبح همچه خورده ایزگام هست یعنی برش این طرف هیچ دار بس بسی آدم یه باید ایزگام رو بوید چون خیلی جز خاچش کنیم سفیدش کنیم بعد احتمال بارنده زیاده الان خود نزدیک پویزی فصل بارم شروع بید الان شده صبح شروع کنیم ایزگام شکنیم فقط حتما یه زنگ بزنیم طايشه بيو سنه بوا یه زنگ بزنیم ارسلان بیاد هلا يا او باشه